سلام، من امیرحسین هستم و امروز میخوام راجع به یه سری راهکارا با هم دیگه صحبت بکنیم که با انجام دادنشون میتونید توی امتحاناتتون موفق باشید. قبل از اینکه بریم سراغ راهکارامون بذارید یه مسئله رو بهتون بگم که بین هممون تقریبا فراگیره. امتحانات همیشه یکی از دغدغه‌های اصلی برای دانش آموزا و دانشجوهاست. میشه گفت مهمترین علتش نتیجه یکی از امتحان به دست میاد که میتونه مدرک قبولی باشه یا مدرک مردودی، باعث ارتقا بشه یا باعث تنزل بشه، یا باعث تشویق بشه یا باعث تنبیه بشه. خب این امتحان چه چیزی داره که باعث میشه بین دانش آموزا و دانشجوها یه ترسی به وجود بیاد، باعث اضطراب و استرس بشه؟ میترسیم مطالبی رو که خوندیم فراموش بکنیم. این استرس و اضطراب باعث میشه حتی مطالبی رو که قبلا خوندیم و بلد هستیم رو هم از یادمون بره. حتما به معلما و استادای سختگیر توی مدت تحصیلیتون برخورد داشتید. حتی نشستن سر کلاس اینجور استادا برای بعضیا استرس و اضطراب آوره، چه برسه به امتحانشون. یا بعضی از والدین بنا به دلایل مختلف مثل مسائل مالی یا مقایسه بچه‌شون با بقیه یه سری سختگیری‌هایی انجام میدن که شاید از حد توان بچه‌شون خیلی بیشتره. همین عامل باعث اضطراب و استرس توی بچه‌شون میشه. مثلا فرزندشون یا بچه‌شون با خودش میگه که اگه من قبول نشم آبروم میره، یا مثلا با خودش میگه پدر مادر من برای تحصیلاتم هزینه زیادی کردن، باید هزینه‌شون رو جبران کنم. از اینجور مسائل دیگه. خود شمایی که الان دانش آموز یا دانشجو هستید به خودتون باور ندارید که میتونید چه کارهایی رو انجام بدید. اینو با جرئت میتونم بهتون بگم که مهمترین عامل موفقیت توی امتحان یا حتی توی زندگی خودباوریه. یعنی چی؟ بذارید با مثال براتون بگم. دیدید افرادی رو که شاگرد اول کلاس هستن ولی نمره شما از اون شخص خیلی پایین‌تره یا کمتره، ولی وقتی میانگین درس خوندن شما دو نفر رو کنار همدیگه قرار میدن و با همدیگه مقایسه کنن، شاید زمان مطالعه شما از اون شخص حتی بیشتر هم باشه. خب پس دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که شما به خودتون باور ندارید که میتونید با این زمان مطالعه شاگرد اول کلاس بشید. من نمونه این رو خودم توی مدرسه و دانشگاه دیدم. اصلا من خودمو نمیگم. یکی دیگه از دلایلی که باعث ترس از امتحان میشه، یه سری درس‌ها هستن که نمیدونی امتحانش قراره به چه صورتی باشه. نمونه سوالشو نداری یا اصلا جوری نیست که بخوای خودت براش سوال طرح کنی. و این نامشخص بودنه یا مجهول بودنه باعث اضطراب و استرس در شما میشه. و مورد آخر این که یه موقعی هست شما نمیدونستید یا وقت کافی نداشتید یا هر دلیل دیگه ای باعث شده که شما آمادگی لازم برای دادن امتحان رو نداشته باشید و همین باعث اضطراب و استرس میشه. حالا مهمترین عوامل ترس از امتحان رو فهمیدیم. بریم سراغ راهکارامون برای غلبه بر ترس از امتحان و موفقیت در امتحان. راهکار اول برنامه‌ریزی منظمه. اولین و مهمترین راهکار برای موفقیت برنامه‌ریزیه. باید از قبل برنامه‌ریزی مشخصی برای مطالعه داشته باشید. برنامه‌ریزی کنید برای هر درس چقدر وقت نیازه، چه مدت زمان نیازه تا اون درس رو مطالعه کنید. برای برنامه‌ریزی میتونید از یه تقویم و یه جدول استفاده کنید. تو این جدول تاریخ امتحانتون رو مشخص کنید و برای اون درسی که امتحان دارید بنویسید که چه مدت زمان نیازه تا اون درس رو مطالعه کنید و با اراده قوی به این برنامه‌ریزی پایبند بشید. راهکار دوم استراحت کافیه. یه سری‌ها فکر میکنن موقع امتحان برای مطالعه بیشتر نباید بخوابن یا خیلی کم باید بخوابن. خب این کاملا اشتباهه. خود این باعث خستگی ذهنی میشه و نتیجهش هم میشه فراموشی مطالب خونده شده. وقتی کم خوابی داشته باشیم یا اصلا نخوابیده باشیم نمیتونیم مطالب رو به خوبی یاد بگیریم و توی جلسه امتحان عملکرد خوبی داشته باشیم. بچه‌ها 1 ساعت مطالعه بکنید و بعد از 1 ساعت 15 دقیقه باید استراحت کنید. منظورم از استراحت این نیست که وقتی تموم شد سریع برید سراغ گوشی و اینترنت، چون ذهن و چشمتون هم نیاز به استراحت داره. میتونید خیلی راحت روی زمین دراز بکشید، پاتونو بزنید بالا، چشماتون رو ببندید و بعد از 15 دقیقه ذهنتون آماده یادگیری بیشتره. حالا میخوام یه نکته مفید بهتون بگم که برای خودم خیلی خوب جواب داده. شب امتحان به موقع و راحت بخوابید. این دانشمندا اومدن نشستن یه تحقیقاتی انجام دادن، بهترین ساعت خوابیدن رو فهمیدن. میگن آقا بین ساعت 9 شب تا 3 صبح بهترین زمان برای خوابیدنه. وقتی تو اون ساعت بیدار میشید مغزتون به شدت آمادگی دریافت مطالب رو داره.
حالا من براتون یه خاطره تعریف بکنم. یادم نمیاد امتحان دیفرانسیل داشتم یا ریاضی و داشتم این مسائل رو حل می‌کردم. برای شب قبل امتحان بود. برای یه سوالش به جواب نمی‌رسیدم و دیدم از ساعت خوابم گذشته و رفتم خوابیدم. تو موقع خواب توی خواب من جواب اون سوال رو فهمیدم و ساعت 3:30 صبح بود. از خواب بیدار شدم. اولین کاری که کردم رفتم روی برگه جواب رو نوشتم. وقتی از اول مراحل رو نگاه کردم و چک کردم دیدم بله درسته. میخوام اینو بهتون بگم که مغز ما خیلی قابلیت‌های بیشتر از اینها داره. باید بدونید چجوری ازش استفاده بکنید. حالا اگه برای شما هم این اتفاق افتاده ازتون میخوام تو کامنت ها بنویسید تا همدیگه رو پیدا کنید. راهکار سوم تغذیه مناسبه. افراط و تفرید کلا توی تغذیه اثر مناسبی، اثر خوبی نمیذاره. تغذیه مناسب برای موفقیت توی امتحان خیلی مهمه. باید در طول روز غذاهای سالم و مقوی مصرف کنیم تا انرژی کافی برای مطالعه یا حتی پاسخگویی به سوالات توی جلسه امتحان رو داشته باشیم. دوباره دانشمندان نشستن دور خودشون و یه تحقیقی انجام دادن. به این نتیجه رسیدن که اگر موقع مطالعه یک طعم خاصی توی دهنتون باشه و موقع امتحان دوباره اون طعم توی دهنتون باشه، یادآوری مطالب براتون خیلی راحت‌تر و آسان‌تره. مثلا موقع مطالعه یه دونه آدامس موزی وقتی بندازید توی دهنتون و بجویید و همین آدامس موزی رو توی جلسه امتحان هم بجویید، یادآوری مطالب امتحان خیلی بهتون میتونه کمک کنه. واقعیتش من خودم اینو دیر فهمیدم و اینو انجام ندادم، ولی اگه کسی اینو انجام داده و به نتیجه رسیده لطفاً توی کامنت بنویسید تا بقیه هم ازش استفاده کنن. راهکار چهارم، مطالعه مفید. برای اینکه بتونید مطالعه مفید داشته باشید باید اول ذهنتون رو پاک کنید. برای این موضوع ویدیوی مفیدی داریم که میتونید بالا کلیک کنید و ببینید. توی این ویدیو نمیخوام وارد اون جزئیاتش بشم، حتما پیشنهاد میکنم ویدیو رو ببینید. بعد از اینکه ذهنمون رو پاک کردیم مطالبی رو که داریم یک بار روخونی میکنیم و در حین روخونی قسمت هایی که فکر میکنید مهم هستن رو زیرش خط بکشید یا هایلایت کنید با ماژیک فسفوری و بعد از اینا سعی کنید که خلاصه برداری کنید. یعنی توی کاغذ جداگونه مطالب رو خلاصه کنید و اونجا بنویسید. سعی کنید توی خلاصه نویسیتون جمله ها و کلمات کلیدی که مهم هست رو حتما بنویسید. حالا که این کارا رو انجام دادیم میرسیم به مرور کردن. دوباره مطالبی رو که خونده بودیم به همراه خلاصه نویسیمون مرور میکنیم و بعد از این اگر احساس کردید که نیاز بازم مطالعه بکنید میتونید فقط اون مطالب خلاصه نویسی شده رو مطالعه کنید و تمام. بریم سراغ راهکار پنجم، حل تمرین و نمونه سواله. کلا حل تمرین و نمونه سوال‌ها یکی از بهترین راه‌ها برای آمادگی امتحانه. این کار به ما کمک میکنه تا با نوع سوالا و نحوه پاسخگویی به سوالا آشنا بشیم. اگر تو گوگل سرچ کنید میتونید فایل PDF یا عکس اون نمونه سوال رو دانلود کنید، یا حتی اگه تو بخش ویدیوهای گوگل یا یوتیوب این کار رو انجام بدید و سرچ بکنید میبینید که معلمای و استادایی هستن که این نمونه سوالا رو حل میکنن و در اختیار شما قرار دادن. این میتونه خیلی کمک بزرگی براتون باشه. راهکار آخر، آمادگی امتحان. برای این کار شما باید آرامش و اعتماد به نفس داشته باشید. این دو عامل میتونن به ما در موفقیت توی امتحان کمک کنن. باید سعی کنید سر جلسه امتحان آرامش خودتون رو حفظ کنید و به توانایی خودتون باور داشته باشید. از هیجان‌ها و اضطراب‌های متفرقه دوری کنید. مثلا شب امتحان فوتبال نگاه نکنید. اگر امتحان قبلیتون رضایت بخش نبوده به اون اصلا فکر نکنید و تحلیل اون امتحان رو بذارید برای یه موقع دیگه. و مورد بعدی اینه که مدیریت زمان داشته باشید. اینو واقعیتش باید تمرین بکنید که تو جلسه امتحان بتونید زمانتون رو به خوبی مدیریت کنید. به نظر من افراد دو دسته تقسیم میشن. افرادی که اول میرن سوالای راحت رو توی امتحان پیدا میکنن و به اونها جواب میدن. یه دسته دیگه هم افراد هستن که میرن نگاه میکنن سوالهایی که نمره بیشتری داره روش وقت میذارن و اونا رو اول جواب میدن. این دیگه بستگی به خودتون داره. خب رفقا این بود از راهکارها. ولی الان این روی صحبتم بیشتر با پدر مادرای عزیزه. پدر مادرای عزیز، سعی کنید تو ایام امتحانات رفت آمد و مهمونی‌های خانوادگی رو تعطیل کنید کلاً یا خیلی کمش کنید. انتظارات بالا و بیش از حد توانایی بچه‌هاتون میتونه باعث ایجاد اضطراب بشه یا حتی اونو افزایش بده. به هیچ عنوان فرزندتون رو با یکدیگه یا با بچه‌های دیگه مقایسه نکنید. به فرزندتون بیش از حد تاکید نکنید که درس بخونه.
این باعث میشه از مطالعه و درس خوندن زده بشه. اگر فکر میکنید که فرزندتون تو یکی از امتحاناش موفق نبوده، حتما حمایتش کنید و به هیچ عنوان سرزنشش نکنید. تلویزیون دیدن رو کمش کنید و اگه براتون مقدوره یه مکانی رو برای بچه‌تون فراهم بکنید تا با تمرکز بالا بتونه توی اون مکان درس بخونه. اگر وظایف خونگی به بچه‌تون محول کردید رو سعی کنید کمش کنید یا کلاً بردارید توی ایام امتحانا فقط. خب اینم از این ویدیو. امیدوارم که همتون توی امتحاناتتون و توی زندگیتون موفق باشید. اگر این ویدیو براتون مفید بود ویدیو رو لایکش کنید و اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای دوستاتونم بفرستید. بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیویی که روی صفحه میاد و به هیچ عنوان از دست ندید.